اگر دوست دارین که تکنیک های قلاب بافی رو یاد بگیرین و بخواین این پترن 3 بعدی رو برای بافت کلاه و شال استفاده کنید، این پست آموزشی برای شماست. توی آموزش قبلی ما بافت کلاه رو کامل یاد گرفتیم. نحوه سایزبندی رو هم بهتون آموزش دادم. برای بافت کلاه میتونید به پست قبلی مراجعه کنید. توی این پست میخوایم با هم آموزش شال گردن رو داشته باشیم که یک پترن فوق‌العاده شیک هست، 3 بعدیه و کاملا به کلاهی که بافتیم بافتش میخوره. میتونید با هم ست کنید و انشالله توی پست بعدی هم میخوام دستکش رو بهتون یاد بدم. برای بافت این پترن کافیه که شما در حد زدن زنجیره پای کوتاه و پای بلند بلد باشین و میتونید به راحتی این شال زیبا و شیک رو هم ببافین. نخی که من استفاده کردم کانوای چلس و قلاب هم شماره 3.5 هست. برای بافت این شال گردن اگر نختون ضخیم هست 32 تا زنجیره بزنید، اگر نازک هست 36، نهایتش دیگه 40 تا. زنجیره ها رو سعی کنید یک دست ببافین که نه خیلی سفت باشه نه خیلی شل. بعد از اینکه زنجیره ها رو زدیم 2 تا زنجیره آخر رو رها کنین، بیاین روی زنجیره سوم اینجا یه دونه پایه کوتاه ببافین. 2 زنجیره بزنید، 1 2 و دقیق کنار این پایه‌ای که یک زنجیره بافتین 2 تا پایه بلند کنار هم ببافین. 1 و 2. از قسمت پایین داخل این خونه رو ما بافتیم. 1 2 3 تا خونه رها میکنیم، میایم داخل خونه 4م یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند دقیق کنار این پایه میبافیم. 1 یکی دیگه هم کنارش. دوباره از قسمت پایین 1 2 3 تا خونه رو رها میکنیم، روی خونه 4م یک پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره میزنیم و 2 تا پایه بلند دقیق داخل همین پایه‌ای که پایه کوتاه بافتیم میبافیم. 1 2 1 2 3 تا خونه رها میکنیم، داخل خونه 4م یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و 2 پایه بلند داخل همین پایه میبافیم. 1 و 2. ما روی مابقی پایه ها مثل این قسمت بافت میزنیم. به انتهای بافت میرسیم. ببینید من اینجا رو بافت زدم، 1 2 3 تا خونه رها میکنم، روی پایه 4م یه دونه پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند کنار هم میبافم. 1 و 2. روی آخرین پایه‌ای که برامون باقی مونده یعنی اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم و این رج کامل میشه. برای رج بعد 2 زنجیره میزنیم، 1 2 کار رو میچرخونیم. ببینید ما از رج قبل 2 تا پایه بلند کنار هم داشتیم. دور پایه دوم به این صورت یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره، 1 2. این قسمت یعنی فضای 2 زنجیره رج قبلی که داشتیم از اینجا دوباره 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 و 2. میرسیم روی گل بعدی، 2 تا پایه بلند کنار هم داریم، دور پایه دوم یه پایه کوتاه میبافیم که این بافت ما حالت برجسته میشه. 2 زنجیره، 1 2. این قسمت این فضایی که داریم از اینجا 2 تا پایه بلند میبافیم،
1 و 2. 2 تا پایه بلند داریم. دور پایه دوم یه پایه کوتاه می‌بافیم. 2 زنجیره داخل این فضا، 2 تا پایه بلند، 1 و 2. دوباره میرسیم به گل بعدی. 2 تا پایه داریم. دور پایه دوم یک پایه کوتاه می‌بافیم، 2 زنجیره و از این قسمت 2 تا پایه بلند. تا انتهای رج ما بافت رو تکرار میکنیم. ببینید به این صورت میشه بافت ما. به انتهای رج میرسیم. پایه آخر یعنی این گل آخر رو هم به این صورت میبافیم. دور پایه بلند یه پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره میزنیم. داخل این فضا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. حالا یک پایه کوتاه از این قسمت بافت ما میبافیم. برای رج بعد 2 زنجیره میزنیم، 1 2. کار رو میچرخونیم مثل این رجی که الان بافتیم. 2 تا پایه داریم. دور پایه دوم یه پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 2. داخل این فضا یعنی اینجا 2 تا پایه بلند کنار هم، 1 2. میریم روی گل بعدی. 2 تا پایه داریم. دور پایه دوم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند داخل این فضا میبافیم، 1 و 2. دور پایه دوم یه دونه پایه کوتاه، 2 زنجیره داخل این فضا، 1 و 2. 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم تا انتهای رج. به این صورت این قسمت ها رو کامل میکنیم. به انتهای رج که میرسیم دور این پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره، 2 پایه بلند این قسمت، 1 و 2. حالا نگاه کنید ما اینجا یک فضایی داریم. از اینجا هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم و این رج هم کامل میشه. برای رج بعد 2 زنجیره کار رو میچرخونیم. از این 2 تا پایه بلندی که داریم دور پایه دوم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 2. داخل این فضا یعنی اینجا 2 پایه بلند، 1 و 2. این رج رو هم مثل 2 تا رج قبلی ما بافت میزنیم. بافت ما یک حالت برجسته‌ای به خودش میگیره و با کلاهی که بهتون آموزش دادم شال رو هم میتونین ست کنین. ببینید زمانی که شما این رو میبافین بافتتون یه همچین حالتی میگیره و کشسانی داره. خیلی هم پترنش قشنگ و زیبا هست. پس این طرح رو تا اندازه‌ای که دوست دارین بلندای شالتون بشه میبافین و کامل میکنین. برای زدن ریشه به قسمت پایین شال هر اندازه‌ای که دوست دارین شما میتونید این نخ‌ها رو برش بزنید. اینکه دوست داشته باشین ریشه ها بلندتر یا کوتاه‌تر باشه. من به اندازه 30 سانت این رشته های نخ رو آماده کردم. اینا رو به این حالت دولا روی هم قرار میدین و از سمت پایین از اینجا که گوشه کار میشه به این صورت قلاب رو وارد بافت کنیم. نخ رو به این صورت بکشید داخل پایه. حالا این دو رشته نخ رو جلوی قلابتون گیر بدین و از داخل این عبورش بدین. این رو بکشید و در نهایت این رو هم بکشید، این دو رشته نخ رو تا این گره بخوره.
حالا برای اینکه این سفت‌تر هم بشه میتونید یه دونه گره با دست هم بزنید به این صورت. حالا فاصله هاش رو اگر دوست داشته باشین میتونید بیشتر در نظر بگیرین یا میتونید تعداد حد فاصله اینا رو کمتر در نظر بگیرید. این دیگه سلیقه‌ای هست. دوباره بخواین این رو وصل کنید، نگاه کنید قلاب رو به این صورت وارد بافت میکنین، این نخ رو جلوی قلاب گیر میدین، از داخل این رد میکنید، این نخ رو یک مقدار آزادتر کنید، این دو رشته نخ رو جلوی قلاب گیر بدین و از داخل این عبورش بدین. این رو بکشید. حالا اینجا یه دونه گره هم بزنید که این کاملا سفت بشه. این هم میشه نحوه زدن ریشه ها برای شال گردن. امیدوارم که ببافین و با کلاهی که آموزش دادم ست کنید. ممنون که تا اینجا با من همراه بودین. خوشحال میشم که پست رو لایک کنین، چون لایک کردن شما باعث میشه که این پست آموزشی به افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه. کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوها شما اولین نفری باشید که از آموزش ها اطلاع پیدا میکنید. ممنون از همتون، دوستتون دارم.